اما در این بخش از برنامه منش امیر تحلیلگر مسائل خاورمیانه و سردبیر رادیو پیام اسرائیل همراه ماست تا در ارتباط با تحولات پیرامون خبر کشته شدن قاسم سلیمانی توضیحاتی بدن. آقای امیر به برنامه خوش آمدید در ابتدا، اما بفهمید که واکنش اسرائیل در خصوص مرگ قاسم سلیمانی چیست؟ در مجموع کل رهبران سیاسی اسرائیل و افراد اپوزیسیون از این رویداد ابراز خرسندی بسیار کردن. اون رو یک گام مهم در راه تقویت امنیت منطقه به حساب آوردن و در همون حال گفتن که اسرائیل باید مواظب باشه که هدف حمله ناگهانی حکومت ایران قرار نگیره. گفتم همه، یک استثنا میتونم قائل بشم و اون لیست احزاب عربی اسرائیل هست که 13 نماینده در پارلمان 120 کرسی اسرائیل دارن و اتفاقا یک فرد یهودی در این لیست نمایندگانش به نام اوفر کثیف به پرزیدنت ترامپ به شدت حمله برد، او رو جنایتکار خوند و استدلالش همین بود که آقای ترامپ با کشتن قاسم سلیمانی در واقع اسرائیل رو در معرض خطر قرار میده و نه اینکه با خود اقدام ایالات متحده ابراز مخالفت کرده باشه. آقای نتانیاهو که ناچار شد دیدارش رو از یونان ناتمام بگذاره و در ساعت پیش به اسرائیل بازگشت، دوباره در فرودگاه بسیار استقبال کرد از اقدامی که پرزیدنت ترامپ به عمل آورده و گفت این امر اقدام مهمی در راه تقویت امنیت در خاورمیانه است و گفت که ما در کنار ایالات متحده در هر تلاشی که برای تامین امنیت خودش و مبارزه با ترور میکنه ایستاده ایم. و بنی گنتس رهبر اپوزیسیون اسرائیل، رقیب اصلی نتانیاهو و رهبر حزب آبی و سفید، اعلام داشت که ایالات متحده با این اقدام خودش یک جنایتکار رو به سزای اعمال خودش رسوند و اسرائیل باید هوشیار باشه که مورد تهاجم قرار نگیره. ولی در مجموع این ضربه‌ای بود به حکومتی ناکارآمد، حکومتی که همیشه خواهان نابودی اسرائیل هست و فردی که مسئول مستقیم اجرای سیاست‌های حکومت ایران برای نابودی اسرائیل بوده، در عراق فعالیت داشته، در سوریه می‌خواست که استقرار نظامی سپاه پاسداران رو دائمی بکنه، بله، با حزب الله لبنان در ارتباط و غیره. بله.